با اذعان به این که هیچ کس در پیراستگی سخن، در دلنشینی سخن به سعدی نمیرسه، اما در روانی انقدر فرخی مورد احترام بوده است که گفتن نمونه سهل ممتنع است، آسان غیر قابل تقلید، همون چیزی که در مورد ابو فراس همدانی میگفتن در ادب عرب. و اینا رو برابر نهادن سخن شناسا. و اینجا نشون میده که ما برای زبان فارسی هر وقت میریم سراغ فرخی باید بریم برای زبان آموزی. هم محتوای شعر او هر لذتی میبریم یا نمیبریم، که اتفاقا برای شناخت تاریخ چنان که اشاره کردم، برای شناخت تاریخ عصر غزنوی به طور خاص و بزرگان اون دربار سودمنده، اما ما اونا رو همه رو باید به نظر من فایده های درجه دوم محسوب کنیم. شعر فرخی میتواند بستر آموزش زبان باشد برای مایی که الان وقتی بهمون میگن 4 جمله بی دغدغه صحبت کنیم، هم در واژه مشکل داریم، هم در تعبیر مشکل داریم، هر در جمله بندی. در حالی که اگر ما این آثار رو بخونیم، آدمی که بارها و بارها خونده باشه که دل من همی دا گفتی گواهی، اینها باید بشن حافظه ایرانیان، نه از این بابت که در مهد احمد حسن میمندی هن یا حسنک وزیر.